سام پهلوان بزرگ شاهنامه، پدر زال، فرزند نریمان و از تبار گرشاسب بود. او از پهلوانان دربار منوچهر شاه پیشدادی و سخن امروز درباره زندگی پرماجرای این بزرگ مرد است. در متون ایرانی از جمله شاهنامه فردوسی چنین آمده که ایرج به دست برادران سنگدل خود سلم و تور کشته می شود. در نتیجه فریدون تمام پهلوانان ایران زمین از جمله سام را فرا می خواند. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سرنهاد کلاه. ابا گرز و با کاویانی درفش، زمین کرده از سم اسپان بنفش. سپهدار چون قارن رزم زن، چو شاپور و نستوه شمشیر زن. به یک دست شیدوش جنگی به پای، چو شیروی شیروژن رهنمای. چو سام نریمان و سرو یمن، به پیش سپاه اندرون رای زن. درختی که از کین ایرج برست، به خون برگ و بارش بخواهیم شست. و با دلاوری های سام و دیگر پهلوانان تور و سلم به سزای خود می رسند. سام صاحب فرزندی سپید موی می شود و هیچ کدام از دایگان جرأت نمی کنند این خبر را به پهلوان بدهند. با گذشت چند روز یکی از دایه ها جسارت به خرج داده و این خبر را به سام می دهند. پهلوان برآشفته و تصور می کند کودک اهریمن نژاد است و او را از خود دور می کند. سیمرغ کودک را پرورش می دهد و زال به آغوش پدر باز می گردد که شرح مفصل آن را در داستان زال برایتان خواهم گفت. قطران تبریزی در چکامه‌ای زیبا در وصف ابوالهیجا فرمانروای وقت آذرآبادگان از نام سام چنین یاد کرده است: از بخشش و بخشایش بهرام دگر بود و از مردمی و مردی سام دگر آمد. در اوستا نیز نام سام به چشم می‌خورد، اما نام یک خاندان است، نه یک فرد خاص. در روایات پهلوی پدر بزرگ گرشاسب پهلوان نیز سام دارد. سام که بسیار مورد اعتماد منوچهر شاه بود، زمانی که منوچهر بر تخت شاهی نشست در وصف او چنین می‌گوید: جهان پهلوان سام بر پای خواست. چنین گفت کی خسرو داد راست. ز شاهان مرا دیده بر دیدن است، ز تو داد و از ما پسندیدن است. پدر بر پدر شاه ایران تویی، گزین سواران و شیران تویی. تو را پاک یزدان نگهدار باد، دلت شادمان بخت بیدار باد. تو از باستان یادگار منی، به تخت کیبر بهار منی. به رزمندرون شیر پاینده ای، به بزمندرون شید تابنده ای. زمین و زمان خاک پای تو باد، همان تخت پیروزه جای تو باد. در سالهای 1350 و 51 خورشیدی 4 کشتی جنگی ساخت بریتانیا با نام ناوچه‌های کلاس سام و اولین آنها با نام ناوچه سام یا سام 1 به نیروی دریایی ایران پیوستند. اما نام این ناوچه‌ها در دهه 1360 خورشیدی به کلاس موج و ناوچه موج تغییر یافت. نگه کن که مر سام را روزگار، چه بازی نموده ای پسر گوش دار.